سلام دوستان، چطورید؟ خوش اومدید به این ویدیو خفن. بچه امروز اومده ما ساخت فارم شالکر برای ماینکرافت بدراک. اگر میدونید ماینکرافت ساخت فارم شالکر یکم سخته تو ماینکرافت جا، ولی تو بدراک اصلا همچین چیزی نیست. خب حالا شما باید شما سروایول هستید، باید برید شالکر رو بیارید. ولی من شالکر میخوام، 2 تا هم میخوام. من با اسپانیکش میام. این کنم شما اندازه NCT با برگ میری بالا. خوبه. و اینجا محوطه 5% درست بکنیم. 2 3 4 5. بعد اینکه این کار کردید، اینجا رو میذارید و اینجا رو میکنید و اینجا چیز میذارید. این 2 تا لیوز هم میکنید برگ و هاپرا رو بهش وصل کنید. خب حالا شما یه دونه میرید روش، شالکراتون رو قراره به بالا سرشون رو اگه ببنده میپوشه. حالا شما باید پارسل اینو بکنید. حالا یه جایی برای خودتون باید درست کنید. اینجا رو میکنید روی این طرفدار و روی این اسلب، به همین راحتی. الان مثلا من یکم زیاد کنم تیکه بازیم 7. زد منو چرا؟ منو بیار پایین. باید بشین. حالا که دیدید اون مرد، جاش یه دونه دوپلیکیت شد شالکر. این فارم تا جایی که من میدونم ساعتی 300 تا شالکر میده. حالا شما این کلی ازش بسازید. الان من میرم مثلا یکی هم میسازم. همین 30 ثانیه که فکرم شد 2 تا داده. خب حالا ما حالا میخوام تو چیزم بسازم. اینو ببندیم که دیگه ما رو نزنه. خب میایم اینجا محوطه 5% ایجاد کنم. 1 2 نه دیگه. به این شکل. حالا 1 2 3 4 5. این نه اینجا اوکی. حالا اینم میذارید.
فقط نمیذارن. وایسا وایسا، فقط یه جور درست کن که همسط باشه دیگه، میدونید. خب فقط بعضیشون مشکل هم میبینید. مثلا اینجوری شاید اصلا دومی مشکل داشته باشه ولی اولی مشکل نداره. من هر وقت دوتا میسازم یکیش مشکل داره. چرا؟ دوستان دایت میسازید جدا بسازید اصلا. حالا اینو میگیرم خراب میکنم. کشت منو. کجا رفت؟ اسکرین شات گرفت. جالب نمیدونم. یکم غذا بخورم. حالا اینم بذاریم. دیدید بله. با هم شالکر خداحافظی کنیم. مرسی که ویدیو تا آخر تماشا کردید. لایک کامنت فراموش نشه. تا یه ویدیو دیگه خداحافظ.